طلحه رضی الله عنه روایت میکنن وقتی که میگن جسد مبارک من وقتی در لحد مانده نظر کرد و میگه جسد میگه بسیار جسدی گرم بود، میگه حرارت داشت، هیچ کس باور کرده نمیتونست که رسول معظم اسلام از عالم گذشت. لیک میگه وقتی که در قبر در لحد گذاشته شد جسد مبارک میگه به ناگاه چشمم به لبهای مبارک رسید که لبها میجویدن، حرکت داشتن او لبهای مبارک. میگه در حال دوان میگه گوشی خود در اون لبهای مبارک رسانیدم که میگه رسول معظم او جسدی که الکی میگه خالی گشته بود، روح از او پرواز کرده بود، روح برآمده بود میگه جسد خالی، لیک صدا از داخل او جسد میآمد امتی امتی، گفته میگه دعا میکرد در حق امت. و این خاطر میگه الله ذوالجلال که و ما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، او رحمت الهی، او رحمت الهی به سوی تمام عالمیان بود. ببینیم برادران اسلام واقعا که انس ابن مالک رضی الله عنه صحابی جلیل که آخرین از اصحاب رسول خدا دنیا را ترک کردن، روز میگه نزد حضرت قبیله برای زیارت حضرت آمدن تا که از صحبت حضرت خیلی چی برکات بگیرن. میگن حضرت وقتی مهمان ها را داخل خانه کردن، اهل حضرت انس بن مالک میگه طعام میپختن، نان میپختن، دسترخوان آورده تنو کرده شد، میگه دسترخوان کرباس یعنی که سانی زردکی بود. میگه دید حضرت همه جا پر از داغ بود، میگه دسترخوان جمع کردن از در بیرون پرفتن بری در داخل هم تنور آتش نانپزی پرتاین. این بزرگ چی که دسترخوان پر از دسترخوان پر از چرک و داغه. همه اهل میگه مجلس میگه خجالت گشتن، اهل مجلس خجالت گشتن که ما حضرت ناراحت کردیم. بعد از لحظه میگه حضرت دسترخوان دوباره بیارین، دسترخوان آوردن، میگه وقتی تنو کردن دسترخوان میگه یگان داغی نداشت، دسترخوان سبز و پاک و تازه بود. اهل مجلس در حیرت بودن، میگه حضرت چی فرمودن؟ گفتن این دسترخوان به من از رسول معظم اسلام، از رسول خدا صلی الله علیه و برای من میراث مانده بود که من همراه رسول خدا در این دسترخوان چندین بار نان خوردیم. هر وقتی که رسول خدا نان میخوردن، طعام میخوردن، اگر که سچاق پیدا نمیشد دست پاک، با همین دسترخوان لبها و دستهای مبارک پاک میکردن. اینه که دست مبارک رسول خدا صلی الله علیه و به این دسترخوان که رسیده بود، پروردگار آتش او تنور به او حرام کرد. امروز اگر هر کسی که محبت رسول خدا را داشته باشه و شفاعت او را بخواه، اگر در قلبش او را دوست بداره، ان شاء الله که شفاعتش نصیب میگرده و آتش دوزخ براش حرام میگرده. حضرت عایشه مادر رضی الله عنها روایت میکنن، میگن وقتی که رسول خدا سلام مرا نکاح کردن و گرفتن، من خردسال بودم، یاش بودم، با وجودی که ابوبکر صدیق همیشه در خانه رسول خدا بودن، با وجود اینم من خانه پدر یاد میکردم خانه پدره، زیق میشدم. رسول خدا سلام هر باری که از در داخل میشدن مرا به این حال میدونن، ای عایشه بیا هر دومان یک مسابقه بکنیم. میگه مسابقه میکردیم، هر دومان زیادتر میگه پایگان میکردیم، در روی حولی میگه میدویدیم. رسول خدا دایم مرا میگه چی پیش میکردن و میگذاشتن، دایم میگه مرا مغلوب میکردن. وقتهای آخری بود که میگه رسول خدا سلام وقتی بیمار میشدن، او بیماریشون سخت میشه، ضعیفتر شده بودن، باز مرا میدن که من زیق هستم، میفتن بیا پایگاه کنیم، پایگاه میکنیم. من میگذاشتم، میگه بسیار خرسندی میکرد رسول الله، میفتن یا عایشه هذه بهذه، ای عایشه بسیار خرسند نشو که ما و تو نو حسابمون برابر شده، تو به حال مرا مغلوب نکردی. روزه میگه من در تنور آتش انداختم و دستم در خمیر بود، میگه کلچه راز میکردم. رسول خدا سلام میگن در آمدن که همون حالت من زیق بودم. گفتن ای عایشه یک مسابقه میکنیم؟ گفتم میگه رسول الله آتش در تنور واخه دستم در خمیر، چگونه ما مسابقه کرده میتونیم؟ امروز آخه بیا که پایگاه دیگه روز مانیم. گفتن نه امروز مسابقه دیگر میکنیم، نوعی مسابقه. گفتم چی مسابقه؟ میگه رسول اکرم صلی الله علیه و چی فرمودن؟ بیا گفتن ای عایشه یک کلچه تو در یک پله تنور تو بچسبون، کلچه دیگر من در دیگر طرف، که نبینیم کلچه کی تیز میپزه و خوب میپزه. میگه با دست مبارک خود بسم الله یک کلچه رو گرفتم، میگه در تنور چسباندن، منم میگه بسم الله کلچه دیگر گرفتم در طرف دیگری تنور چسباندم. کلچه من میگه سرخ شد، پخت و همون خمیری کردم همش پختم. میگن و کلچه رسول خدا میگه که سفید استاد، یگان رنگش دیگرگون نشد. میگه بسیار خرسند شدم، گفتم یا رسول الله شما پای دادین، شما مغلوب شدین که هرگز هیچ مرد هنری زن نداره. ببین که من یک تنور کلچه پختم و شما تا با هنوز یک کلچه هم پخته نتونستین، تنوری کلچه. میگه رسول خدا سلام میگه تبسم کردم، تا ای عایشه من که پای ندادم، یک تو نفهمیدی، چرا نفهمیدی یا رسول الله؟ گفتن اگر امروز فقط کلچه های تنوری تو نه
بلکه اهل مدینه، بلکه عالم بشر همه کلچه ها رو بیارن، تمام عالم کلچهش میپزه، کلچه من همیشه سفید میمونه. گفتم برای چی رسول الله؟ گفتن چون که دست من بر این کلچه رسیده بود. هر چیزی که دست من رسید خداوند نه اینکه فقط آتش دوزخ بلکه آتش دنیا را نیز براش حرام میکنه. این همون رحمت للعالمین بود. نمیخوام برادران اسلام که وقت زیادی شما را بگیرم، یک چیز دیگر فراموش نکنیم برادران که امروز جمعه خیلی روز مبارک عید هفته. رسول اکرم صلی الله علیه و فرمودن به اصحاب که هر وقتی که شما برای من سلام و درود میفرستین ملائکه به روح من میرسونن. اگر شما روز جمعه هر کدام شما برای من سلام و درود فرستاد، الله ذوالجلال او خود سلام و درود شما را بر من میرسونه، به روح من را بیدار میکنه تا که جواب سوال شما را من گردانم.